سلام، به فکت جدید خوش اومدین. فکت امروز ما اعدام به سبک رهبر کره شمالی کیم جونگ اون که یه اعدام خیلی ترسناک. 27 آوریل 2015 زمانی که هیون یونگ چول وزیر نیروهای مسلح خلق کره شمالی پیشین واسه سخنرانی عمومی توی یک کنفرانس امنیتی به مسکو رفته بود، اما نمیدونست این آخرین سخنرانی اون میشه. اگه میدونست حتما پناهندگی میگیره. تو این کنفرانس انتقادات رو هم علیه رهبر کره شمالی مطرح کرد، حتی تا جای پیش رفت که اعتراف به چندین مورد از سرپیچی دستورات رهبر کرده بود. اما اون فقط به این خاطر اعصاب رهبرش داغون نکرده. چند روز قبل از 27 آوریل نشست محرمانه با رهبر کره و افراد بلند مقام وسط نشست یک کوچولو چرت زد که این حرکت تو 28 آوریل به گوش رهبر رسید. 28 آوریل لنگ ظهر اول یه خبر از چرت زدن هیون تو نشست میاد، عصر هم خبر از حرفای دو پهلو اعصاب خورد کن واسه رهبر. اینجا بود که کیم جونگ زد به سیم آخر رو با یه دستور محرمانه اعدام 15 نفر از مقامات ارشد حکومتش رو به جرم به چالش کشیدن اقتدار رهبری صادر کرد. 30 آوریل هر 15 نفر تعدادی از سرباز واسه نشست دعوت شدن، دعوت که شبیه خودکشی بود. کیم جونگ با یه اشاره ابروهاش هر 15 نفر رو صندل دستگیر میکنه و مستقیم به پایگاه نظامی پیونگیانگ منتقل میکنه. بر اساس گزارش سازمان اطلاعات کره جنوبی، کیم جونگ اون هیون یونگ چول 66 ساله رو تو ملأ عام با استفاده از یه اسلحه ضد هوایی اعدام کرد. هیچی ازش نموند که هان کی بام، معاون سرویس اطلاعات کره جنوبی، به یک کمیته پارلمان تو کشورش گفته که صدها مقام رسمی تماشاگر این اعدام بودن. خیلی ترسناکه. هیون کمتر از یک سال به مقام وزارت نیروی مسلح خلق رسیده بود. در کل تا الان نزدیک به 70 نفر از مقامات بلندپایه حکومتی کمونیستی پیونگیانگ بعد از نشست کیم جونگ اون بر مسند قدرت اعدام شدند. سال 2012 به دستور کیم جونگ اون طرح ضربت درباره شناسایی اعدام مسئولان ارشد و عملیات پاکسازی تو کره شمالی صادر شد، مخصوصا برکناری و اعدام شوهرعمه کیم جونگ اون سال 2013 به دلیل اتهام به فساد و ضربه به اقتصاد کشور بود. بر اساس گزارش‌هایی که سازمان اطلاعات کره جنوبی منتشر کرد، شوهرعمه رهبر کره شمالی زنده غذای 20 تا سگ شده بود که همشون هم گرسنه. خیلی دردناک و وحشتناک. بر اساس گزارشات یک سال بعد از اعدام هیون، وزیر کشاورزی و یکی از مقامات ارشد آموزش پرورش کره شمالی هم به همین شیوه اعدام شدند. هر دوی اونا به خوابیدن توی یک جلسه متهم شده بودند. همچنین بر اساس ادعای یکی از فراری کره شمالی، اون یکی از 10,000 نفری از مردم بودند که مجبور به تماشای اعدام 11 موزیسین با اسلحه ضد هوایی شده بود. این موزیسین‌ها به ساخت فیلم پررنگ متهم شدند. همچنان این رهبر به این روش همه رو اعدام میکنه. فکر کنم خیلی از این کار خوشش میاد، در حالی که نمیدونه هر چقدر خشونت به خرج بده مردم برعکسر میشن و مقاومت‌تر. راستی تو کره شمالی استفاده از کاندوم ممنوعه. حالا شما بگین جرمش چیه اگه استفاده کنن؟